وقتی که دوست پسر و دوست صمیمی نوآ بهش خیانت میکنن، نوآ تصمیم میگیره که جواب خیانت اونا رو بده. پس دنبال یه نفر میگرده اونو ببوسه. از شانس نوآ کسی که انتخاب میکنه برادر ناتنیشه، اما نمیدونه که همین بوسه به ظاهر ساده میتونه احساسات خفته این دو نفر رو بیدار کنه و تبدیل بشه به یک رابطه غیر قابل کنترل. سلام، خیلی به چنل خودتون خوش اومدید. خوشحالم که توی ویدیوی دیگه میبینمتون. توی این ویدیو میخوام خلاصه یه فیلم فوق‌العاده جذاب اسپانیایی به اسم اشتباه من یا My Fault رو بهتون بگم که محصول سال 2023. راستی قبل از شروع خلاصه این فیلم جذاب حتما چنلمون رو سابسکرایب کنید، زنگولمون رو بزنید، ویدیو جدید میذاریم با خبر بشید و این ویدیو رو هم لایک کنید چون بهم انرژی میدید. داستان این سریال از اونجایی شروع میشه که مادر نوآ با یه مرد ثروتمند ازدواج میکنه و حالا اونا تصمیم میگیرن که پاشن برن خونه این مرد زندگی کنن. اما نوآ اصلا خوشحال نیست. چرا؟ چون باید تمام دوستا و همینطور دوست پسرش که اسمش نه رو پشت سر بذاره. از شانس نوآ اون مردم یه پسر داره که اسمش نیک یا نیکولاسه. در برخورد اول این دوتا اصلا با همدیگه آبشون توی جوب نمیره و زیاد به همدیگه محل نمیدن و از همون ابتدا شمشیر رو برای هم از رو بستن. قراره خانوادگی برای یک مهمونی شام بیرون برن. توی اون مهمونی پدر و مادر شروع میکنن از نیک تعریف میکنن که خیلی پسر خوبیه، حقوق داره میخونه و خب خیلی این یارو رو بچه مثبت و گنده نشون میده. بعد از یکم که از شامشون میگذره، نیک میگه که من یه سری کار دارم باید باشم برم. نوآ هم که جو اون خانواده صمیمی و اینا براش خیلی داره سنگینی میکنه، اونم میگه منم میخوام برم. پس پدر مادرشون ازشون میخواد که نیک نوآ رو برسونه. وقتی که نوآ سوار ماشین نیک میشه، نیک انقدر وحشتناک رانندگی میکنه که اینا با هم دیگه دعواشون میشه و شروع میکنن به کلکل کردن و نوآ ناخواسته یک حرفی راجع به مادر نیک میزنه که خب باعث میشه نیک خیلی فشاری بشه و خب نوآ رو وسط خیابون، اونم ناکجا آباد، پیاده میکنه ول میکنه میره. نوآ که از دست نیک آمپر چسبونده نمیدونه چیکار کنه. چرا؟ چون گوشیش هم که دیگه شارژ نداره و خب دستش به اینجا بند نیست به کجا زنگ بزنه. یه دفعه یه پسری پیداش میشه و این پسر به نوآ حال میرسونه و اونو میگه بیا بالا میرسونم درجا. وقتی توی ماشین میشینن شروع میکنن با هم دیگه حرف زدن و تعریف کردن که یه دفعه نوآ متوجه میشه که این پسر دوست صمیمی نیکه و نیک نرفته که کار کنه، بلکه نوآ رو وسط ناکجا آباد ول کرده تا بره پارتی و نیک سلطان پارتی‌های این منطقه معروفه. نوآ از اون پسر میخواد که هر جوری شده اینم برداره ببره توی پارتی. وقتی که پا میشه میره پارتی، میره بله نیک خدای مهمونی و دورش پر از در و دافه. عصبانی میشه و یه مشت خیلی محکم میزنه تو صورت این برادر ناتنی. نیک از نوآ میخواد هر چه زودتر این مهمونی رو ترک کنه چون میگه تو اومدی مهمونیمو خراب کنی. نوآ هم بهش میگه نه بابا، تو همون پسر خوبه که فکر میکنی نیستی، میخوای اینو برام به بابات بگم که داری اینجا چه غلطایی میکنی. یه جر و بحث درست حسابی با هم میکنه. نیک که دیگه بیخیال نوآ میشه، میره پی عشق و حالش. یه پسری به نوآ نزدیک میشه که به نوآ نوشیدنی میده. نگو این آقا کارش از ایناست که به دخترا نوشیدنی بده و بله. نیک اونجا عصبانی میشه، با اون پسر دعواش میشه. نوآ هم که حالش خراب شده رو برمی‌داره میبره خونه. نیک نوآ رو تخت میخوابونه. نوآ وقتی حالش خرابه خیلی بامزه است و حرف خیلی بانمکی به نیک میزنه که خب براش جذابیت خاصه. یه نفر تصمیم میگیرن فردا صبح اصلا اتفاقای دیشبو به روی خودشون نیارن تا پدر مادرشون چیزی نفهمن. ما متوجه گذشته نوآ میشیم، اینکه پدر نوآ یه آدم خیلی خشن بوده و مادرش و اون رو مدام کتک میزدن. خب این نقطه ضعف نوآ. فردا صبح که میشه، نوآ و یه دوستی که توی مهمونی پیدا کرده دختر میرن لب ساحل و اون متوجه میشه که نیک و بقیه برای شب یه برنامه دارن. اونم چی؟ یه مسابقه ماشین سواری فوق‌العاده باحال و وحشتناک که شبیه یه پارتی همزمان مسابقه هم هست که رو ماشینای مختلف شرط بندی میکنن. وقتی نوآ پا میشه میره اونجا، نیک وقتی که این دختر رو میبینه اصلا یه سری احساسات عجیب بهش دست میده و یه جورایی این دختر هوش و حواس از سرش میبره و همش حواسشو پرت میکنه. نیک یه مسابقه میده و خوشبختانه توی مسابقه برنده میشه. یه پیام عجیب برای نوآ میاد وقتی که بازش میکنه، میبینه بله عکسای دوست پسرش و دوست صمیمیشه در حالی که دارن همدیگر رو میبوسن. همین
همین اتفاق باعث میشه که نوآ عصبی بشه. جنا که دوست صمیمی میشه بهش میگه که خب میخوای گریه کنی، حالت عوض بشه، میگه برو بابا چه گریه‌ای، بیا بریم عشق و حال کنیم. و شروع میکنه مست کردن و رقصیدن و دیوونه بازی کردن و تمام این مدت هم نگاه نیک یه نوآ که تو حال خودش رو میبینه نه این پیاما ادامه دارن، بازم داره عکس این دو نفر براش میاد، عصبی میشه و تو جمعیه یارویی رو پیدا میکنه، همینطور میبوسه. با یارو میرن کنار که قشنگ اینو بوسش کنه و عکسشو بفرسته که نیک سر و کله‌اش پیدا میشه و بهش میگه که با عکس میخوای، اوکی من اون عکسی که دلت میخواد رو بهت میدم، به شرطی که بعدش باشی بری. و نیک میاد جلو و شروع میکنه به بوسیدن نوآ. خب اصلا بوسشون یه بوسه معمولی نیست و پر از اشتیاقه. بعد از اینکه همدیگه رو میبوسن، نوآ میشینه تو ماشین و نیک میگه که من یه توکپا میرم میام. این توکپاش میره پیش اون دختره که همیشه باش حال میکنه و میرن رو کار. همون موقع یه مسابقه یه دفعه‌ای شروع میشه و نوآ که پشت فرمون نشسته یهویی میبینه توی عمل انجام شده قرار گرفته و باید با ماشین نیک توی یارویی که خیلی هم آدم نچسب و بیخودیه مسابقه بده. این یارو نوآ رو مسخره میکنه و بهش آسون میگیره، اما نوآ کوتاه نمیاد و ما تازه اونجا متوجه میشیم که نوآ با اینکه فقط 17 سالشه یه راننده فوق‌العاده خفن و حرفه‌ایه و پوز اون پسر بیشعور رو میماله به خاک و برنده میشه تو مسابقه. تمام این مدت هم نیک از حجم استعداد نوآ کفر شده. نوآ برنده میشه اما یارو دبه میکنه و میگه نه تو قوانین رو به هم زدی و یه دختر فرستادی جات مسابقه بده، پس نه تنها هم پولو میگیره بلکه به نیک میگه که تو با ماشینت هم بهم بدی. اوکی میده، ماشینو میده میره و نوآ اینجا واقعا تحت تاثیر قرار گرفته. اما این مسئله یه چرت و پرتی راجع به نوآ میگه و همین سرآغاز دعوای خیلی بزرگ میشه و اونجا نوآ دچار شوک میشه. در نهایت اینا از اون مخمسه فرار میکنن و میرن. یه تایمی نیک کلا سر و کله‌اش پیدا نمیشه و نیستش و یه جورایی از نوآ داره دوری میکنه. یه شب که خانوادگی به یه مهمونی رفته بودن که باید نیک هم اونجا حضور داشت اما نیک نیومده بود، نوآ زودتر برمیگرده خونه و وقتی که داره با سگ نیک بازی میکنه نیک سر میرسه. اول با هم دیگه صحبت میکنن، یک فیلمی راجع به مسابقه ماشین سواری میبینن و در نهایت نوآ ازش معذرت میخواد. یه هر طوری شده اون ماشین و پولی که توی شرط بندی باخته رو سعی میکنه بهش بده و نیک هم میگه خب اوکی بیبی فدای سرت. بله. و به نوآ نزدیک میشه و اونو میبوسه، اونم یه بوسه پر از حرارت. و این دو نفر با اینکه میدونن این کارشون یه اشتباه محضه اما نمیتونن در برابر همدیگه خودشون رو کنترل کنن و نیک هم بهش میگه که تو خواهرخونده منی، بعدم تازه سنت کمتر 17 سالته، اما نوآ میگه اوکیه از نظر من میتونی ادامه بدی. هر دو صبح که رابطه اینا انگار وارد مرحله دیگه شده، نوآ که در حال دلبری کردن برای نیک، یهویی مامانش با دوست پسرش از راه میرسه که بهتره بگیم اکسش. و خب نوآ نمیدونه که باید نیکو چجوری از این یارو قایم کنه، چون وقتی که نیکو ببینه متوجه میشه که اون برادرش بوده. برای همین نوآ نیکو هول میده توی استخ و شروع میکنه با دوست پسرش حرف زدن. یکم دست نوآ رو میکشه و اونو میندازه توی استخ، همدیگه رو توی استخ بغل میکنن و میبوسن، اما تمام تلاش خودشون میکنن که این دو نفر با هم دیگه روبرو نشن چون اوضاع خیلی قیت میشه. نیک با یه سری آدم دعواش میشه و برمیگرده خونه. وقتی که نوآ اونو میبینه خیلی میترسه و شروع میکنه زخماشو درمان کردن و شیمی داستان اون قباله دوباره کم به هم نزدیک میشن که همون موقع دوست پسر یعنی اکس سابق نوآ میرسه و مچشونو میگیره و خب نوآ بهش میگه تو یه چیزی به من بدهکاری، شما خیانت کردی، پس از این داستان چشم پوشی کن. اون پسر بعدش میذاره میره و حالا رسما این دوتا با هم توی رابطه این که رابطه نیست. بعد از رفتن اون دوست پسر همیشه قراره برن به یه جایی که هنوز نوآ خبر نداره قراره برن کجا و اونجا نیک بهش میگه که نمیتونه اصلا در مقابلش تحمل کنه و وقتی که اونو میبینه کاملا به هم میریزه و دوست داره همیشه در کنارش باشه و از این ارتباطا. حتی دارن اونجا بیشترم پیش میرن که اوه دوستاشون سر میرسن و نوآ تازه متوجه میشه که تشریف آورده به یک مسابقه مشتنی و بوکس زیرزمینی و مخفیانه و قرار نوآ با یک گولاخه مسابقه بده و خب نوآ از خشونت بیزاره به خاطر اتفاقی که توی گذشته با پدرش افتاده و اصلا نمیتونه این اوضاع رو تحمل کنه، واسه همین میذاره میره. یکم که میاد دنبالش نوآ بهش میگه که اصلا نمیتونه تو زندگیش یه آدم خشن دیگه ای رو تحمل کنه و میذاره میره. همین اتفاق باعث میشه که رابطه این دو نفر اصلا بپاشه و کاملا سرد بشه و از همدیگه دور بشن. نیک داستانی که نوآ تو گذشته داشته
رابطه رو از پدرش میشنوه و خیلی شوکه میشه و پدرش از نیک میخواد که هر جوری میتونه حواسش به نوآ باشه، چون این باباه دوباره از زندان آزاد شده و ممکنه بیاد سراغ نوآ. وقتی که نوآ توی مهمونی مست کرده و داره خوش میگذرونه، یه دختر باهاش جنسی میکنه، میندازتش تو کمد. همون موقع نیک سر میرسه و نوآ رو با خودش میبره. شب رو برای کوچیک‌تر داره مریضه و باید برن پیش اون و متوجه رابطه این دو نفر میشه. اینا پا میشن میرن بیمارستان و مگی رو میبینن. بعد از بیمارستان هم نیک حالش خیلی بده، هم نوآ. نیک به نوآ میگه که داستان پدرش و اتفاقی که براش افتاده رو میدونه و دلش نمیخواد که اون ازش بترسه و دوست داره که تکیه‌گاهش باشه، بهش اعتماد کنه. این چرت و پرت. از عشق هم واقعا تب دارن و صبح هم تصمیم میگیرن یه حرکت دیگه بزنن که نیک به نوآ میگه که داستانمون تموم شده، واسه همین پا میشن میرن سوپرمارکت که بخرن. نیک از ماشین پیاده میشه. اون پسر عوضیه بود که نوآ باش مسابقه داد. اون یهو سر کله‌اش پیدا میشه و نوآ رو میدزده و ما اونجا متوجه میشیم که این پسر با بابای نوآ دستش توی کاسه است و نوآ اونجا باباشو میبینه. که برمیگرده خونه، خانواده متوجه میشن که نوآ دزدیده شده. پدرم زنگ میزنه میگه من $1,000,000 پول میخوام، شرطی که مامان نوآ و پدرش بردارن خودشون شخصا میرن. اما نیک نمیذاره این اتفاق بیفته و اونم پا میشه میره سر صحنه. نیک یادش میفته ماشینش ردیاب داره. باری ردیاب ماشین مکان نوآ رو پیدا میکنه که پدر نوآ متوجه میشه و با نوآ فلنگو میبند. در راه که دارن میرن، این پدر چون هنوز از انتقام داغه به سمت مادر نوآ و پدر نیک شلیک میکنه، اما خوشبختانه نوآ با دست فرمونش اجازه نمیده این اتفاق بیفته. نیک هم مثل یه نگهبان و فرشته نجات دنبال نوآ داره میره. دو نفر میرن تا یه موقعیت خاص برخورد میکنن که باید یه حرکت رانندگی خیلی خفن رو بزنن و خب همزمان نیک و نوآ این کارو میکنن و همین اتفاق باعث میشه که پدر نوآ دستگیر بشه. این اتفاق با خوبی و خوشی میگذره و خب نوآ و نیک هنوز نمیتونن از هم دست بردارن و خب دوباره نیک قایمکی میشه میره اتاق نوآ و شب رو با هم میگذرن، اما خبر ندارن که پدر مادرشون از این واقعه خبر دارن و مادر نوآ به پدر نیک میگه باید برای این اتفاق یک فکر بکنید. مرسی که تا آخر این ویدیو هم همراه ما بودید. ازتون میخوام چنلمون رو حتما سابسکرایب کنید، زنگولمون رو بزنید و این ویدیو رو هم لایک کنید، بهمون انرژی میدید. آخر این ویدیو هم یه خلاصه فیلم جذاب دیگه بهتون معرفی میکنم، حتما اونم ببینید. فعلا با